اگه 2 سیب زمینی با یه تخم مرغ داری، همین الان دست به کار شو و این سیب زمینی سوغاریای خیلی ترش و خوشمزه رو درست کن که بعد امتحان کردنش میگی چرا زودتر درستشون نکرده بودم. با اکوکو کم راه باشید. اول از همه 2 سیب زمینی بزرگ که حدود نیم کیلو میشه رو پوست میگیریم و میشوریم. بعد هم از وسط نصفشون میکنیم. به قطعات درشت تقسیمشون میکنیم. بعد هم توی یه قابلمه قرارشون میدیم. روشون به اندازه آب سرد میریزیم که سطحشون رو بپوشونه. یه قاشق چایخوری نمک روی حرارت میبریم و اجازه میدیم با حرارت متوسط بجوشن و نرم شن. وقتی خوب پخته شدن از آب خارجشون میکنیم. توی یه کاسه بزرگ میریزیم. با پشت چنگال لهشون میکنیم. نیازی نیست خیلی له شن چون چسبنده و ژله‌ای میشن و شکل دادن بهشون سخت میشه. همین که یک دست بشن کافیه. حالا بهش یه قاشق چایخوری پاپریکا، فلفل سیاه، یه قاشق چایخوری نمک، 2 قاشق غذاخوری نشسته ذرت اضافه میکنیم. برای اینکه عطر و طعمش دوچندان شه، یه مشت جعفری تازه رو هم ریز خرد میکنیم و به مواد اضافه میکنیم. مقداریش رو هم برای آخر کار نگه میداریم. اول با قاشق کمی هم میزنیم. حتما بنویسید که از کدوم شهر یا کشور ویدئوی ما رو میبینید. برامون خیلی جالبه که بدونیم. بعد با دست ترکیب میکنیم تا کاملا یک دست شه و به صورت یک خمیر منسجم و نرم در بیاد. حالا روی سطح کاری که پلاستیک پهن کردیم قرارش میدیم. با دست کمی پهنش میکنیم. بعد هم پلاستیک رو روش میکشیم و شروع میکنیم به غلتوندنش تا به شکل استوانه در بیاد. وقتی اینجوری کاملا سطحش صاف و یک دست شد، با استفاده از همون پلاستیک از 2 طرف فشارش میدیم تا حالت مثلثی به خودش بگیره. اگه هنوز عضو کانالمون نشدی، دکمه سابسکرایب رو بزن تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندی. بعد هم به قطعاتی به همین قطر که توی ویدیو میبینید برش میزنیم. زیاد باریک برش نزنید که موقع سرخ شدن وا میرن. اگه هم خیلی ضخیم باشه توش خیلی خمیری میشه. اگه کمی دفرمه شده با دست بهشون شکل بدید تا مثلثی مانند شه. همه رو به همین صورت برش میزنیم. حالا توی یه پیاله یه دونه تخم مرغ رو با چنگال هم میزنیم تا یک دست شه و از لختگی در بیاد. میتونید به تخم مرغ مقداری نمک و پاپریکا هم اضافه کنید تا خوش‌طعم و خوش‌رنگ تر شه. مقداری آرد سوغاری هم لازم داریم که من بهش کمی از جعفری هایی که خرد کرده بودیم اضافه و ترکیب میکنم. اگه جعفری دوست ندارید میتونید حذفش کنید. حالا از سیب